درود بر همیهنان ارجمند، خوشحالم در فرصت دیگری به اتفاق دوست گرامی شهرام آریان در خدمتون هستیم. امروز بخش دوم یه سلسله گفتارها رو داریم که زیر عنوان بررسی تاریخ معاصر ایران یا تقریبا تاریخ معاصر ایران بر بنیاد تحلیل فرهنگی است که جنبش رنسانس ایرانی ارائه میکنه. در نشست پیشین که شماره یک از این سری نشست ها بود، وارد بحثی شدیم که در حقیقت ما رو میخواد از حدوداً آغاز صفویه تا زمان کنونی بررسی و تحلیل بکنه آنچه که بر ما گذشته، دلایلش و آنالیزی از وضعیتی که تو این 500 سال ما بهش دوچار بودیم که طبیعتاً وضعیت متغیری هم بوده، وضعیت ثابتی هم نبوده، و جلو خواهیم اومد تا برسیم به دوره پهلوی و بعد شرایط انقلاب 57 و دلایل ناکامی ایران برای اینکه یه همچین انقلابی به ثمر نشست و موفق شد. و در حقیقت پس از بررسی ناکامی های تاریخی 1400 سال پیش، تو 500 سال گذشته میخوام ببینیم که ما کجای کار ایستاده بودیم و چرا کوشش هایی که اینجا و اونجا برای بازپسگیری ایران شد به فرجام خوبی نرسید، و اگر که روزهای خوشی هم توی این 500 سال رقم زده شد، مانند یه پرانتزی بود که بعد این پرانتز بسته شد و ما برگشتیم دوباره به اصل متن و همون درد و رنجی که با زندگی واقعی تاریخی ما گره خورد. شهرام جان درود بر شما، و رشته سخن رو بهت میسپارم که نشست دوم رو آغاز کنید و با هم همراه بشیم تا پایان برنامه که حدود نزدیک 50 دقیقه خواهد. بله، با درود چند جون، درود به بینندگان. در حقیقت ما قراری که گذاشته بودیم این بود که روش های توضیحی که پدید آوردیم بر بنیاد اون دستگاه جهان نگری، یعنی بنیادهای فرهنگی که در روح فرد هست و او رو وامی داره که به شیوهی رفتار کنه و مرز تواناییاش رو هم برمینه، و اینها، این همه تئوری رو که گفته بودیم و به ویژه دگرسازی اون جهان نگری از پیش از اسلام و پس از اسلام رو، اینو میخواستیم پیاده کنیم، یا به حالت در سطح کاربرد ساده، البته نه خیلی جزئیاتی و ژرف، در توضیح تاریخ معاصر. یعنی چون به تاریخ معاصر که میرسیم مثل یک بلک باکس میمونه، یک جعبه سیاهی میمونه برای بیشتر همیهنا، که معمولا بخش بزرگ ناکامی های کشور رو هم میندازن گردن فرنگی ها، نیروهای به قول معروف استعماری و یا بدبیاری، و یک بارم از خودشون البته نمیپرسن که خب کشور ایران که از همین 500 سال پیش که با یه حمله ناگهانی که زیر فرمان استعمار که نرفتش، که صدها سال فرصت داشت نگاه میکرد به توانایی های فرنگی ها. در حقیقت میشه گفت حتی ایران خوب شانس آورده بود که همون هنگامی که فرنگی ها تازه پانهاده بودن به راه مدرن شدن، کارآمد شدن، نوین شدن، دگر شدن، دولت صفوی پدید اومد و ایران از اون مدل ملک و طوایف ایلیاتی، کاملا ایلیاتی، هر دنبیل قبلش اومد بیرون. قبلش کسی یک آشفته بازاری بود، با مهاجرت پیوسته اقوام ترک و بعد حمله مغول و بعد ترک مغول ازبک ترک، یک بساطی، یک باغ وحشی بود ایران قبل از صفوی. اتفاقا صفویه درست در هنگامی که این دولت‌های فرنگی تازه داشتن این پیشرفتا رو می‌کردن پدید اومد، دولت مرکزی پدید آورد در ایران. بنابراین ایرانی‌ها نهایت امکانو داشتن که اگه دلشون می‌خواد به کارهای فرنگی‌ها نگاه کنن، بررسی کنن، دریابن که اون بنمایه‌هایی که اونا رو به پیشرفت نسبی انداخته چیه، و پیاده کنن. و در حقیقت نهایت فراغت رو هم داشتن. 500 سال پیش بود این سر کار اومدن صفویان.
200 سال نبود که بگیم که دیر شده بود که همه آبها از جوی رفته بود، دست کم از 450 سال پیش دیگه اون دستگاه استوار شده بود و فرصت این کارها بود. و رفتار کسانی مثل شاه عباس هم نشون میده که در داخل اون بستر خود ایران در بخش دیوان سالاری، چون شاه عباس که نمیتونه تنها بوده باشه با اون نگاهش، کسایی بودن که میفهمیدن این فرنگی ها یه اتفاقاتی داره توشون میافته. درسته. یعنی شاید اینجا برای که برای همیهنان یه مقداری روشن بشه، فضای ایران پیش از برآمدن صفویه چون باید هر چیز تو بستر زمانی خودش سنجی، به درستی بسیار از همیهنان خیلی از تبهکاری های صفویه رو وام میکنن که واقعا امروز دارم میشنوه شرم‌آوره، ولی باید بدیم از چه بستری بیرون آمده، یعنی شرایط اندکی پیش از اونا چی بوده. مثلا برای چند دهه ایران درست پیش از صفویه در چیرگی، حالا بخش از ایران زیر چیرگی تباری به نام آقویلوه و بخش دیگر زیر تباری به نام یا ایلی به نام قرقویلو، گوسفند سفید و گوسفند سیاه. بیشتر همیهنان ما اصلا نام اینو نشنیدن، ولی اینا چند دهه بر ایران فرمانروایی کردن و این فرمانروایی هم کاملا همونطور که گفتی یه چیز قبیله ای عشیره ای به هم ریخته بوده و طبیعتا تو اون دوره چون حالا کشوری به اون صورت وجود نداره و دولتی وجود نداره که گرداننده امور باشه، خب صحبت از پیشرفت و صحبت از جلو رفتن و گام‌های برای صنعتی شدن برداشتن هم دیگه تقریبا یک طنزه. و من فکر می‌کنم شهرام نخستین جایی که ایرانی‌ها به قول قدیمی‌ها دوزاریشون افتاد که از یه جای کار لنگ می‌زنن و عقبن، فکر می‌کنم همون جنگ چالدران بود. یعنی با اینکه با یک کشور مسلمان این جنگ انجام میشه به عثمانی، ولی اینکه عثمانی‌ها از طریق فرنگی‌ها اروپایی‌ها توپخانه یاد گرفته بودن و توپ آوردن تو میدان جنگ و هنوز بخش زیادی از نیروهای شاه اسماعیل با تبرزین و با شمشیر رو اسب حرکت میکردن، همونجا فکر کنم اون یک مشتی بود به گیجگاه ما و اونایی که باید در میافتن فکر کنم دریافتن که کار از جای دیگه خرابه و باید به جبران عقب ماندگی چند صد ساله رفت. که همچنان که گفتید زمان شاه عباس ما این حرکت ها رو میبینیم، حالا در ارتباط با فرنگی ها آوردن کارشناس و مستشار و اینا. فکر میکنم شهرم حالا با توجه به شاخصه هایی که آدم میتونه تا اندازه سنجش انجام بده، در دوره مثلا مثل شاه عباس فاصله ما با اروپا هنوز فاصله اندکیه. درست میگم به نظره؟ نه اندک نبود، همون موقع هم گسترده بود. این چیزیه که اتفاقا روشن فکرای ایران نمیفهمن. اونا ببین روشن فکرهای ایران تو یک نگاه بسیار کودکانه و مغلطه آمیز به سر میبرن که گمان میکنند که اروپا تا رنسانس تقریبا تا 1400-1450 تو یک عصر تاریک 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 قرون وسطایی به سر میبرده، بعد یهو با یه رویداد از آسمان افتاده به نام رنسانس درای خودشو رو به هنر های انسانگرا، رو به دانش، رو به جامعه مدنی باز کرده و بعد دیگه رو قلتک افتاده اومده جلو و بنابراین ما هم هر آن میخواستیم میتونستیم این دره رو باز کنیم و فاصله میون رنسانس مثلا تا شاه عباس هم خب 150-200 سال بوده، بنابراین فقط 200 سال بوده که این قلتک هنوز راه افتاده. داستان اینجور نیست. داستان که ما اتفاقا تنها جایی که میتونیم مثال توضیح بده فقط خود ما رنسانس ایرانی هستیم با اون تئوری جهان نگری و بنمایه های فرهنگی ما هستیم که روی این مسئله فقط دقت داریم. اون یکی ها داستان کیلویی بهش نگاه میکنن. ببین اون روح تولیدی، اون روح تولیدی و انسان تولیدی و انسانی که دارای شخصیت فردیه چیزی نیستش که وقتی سوخت تو بتونی از امروز به فردا را بندازی. اشتباهی هم که روشنفکرهای ما تو نگاه کیلویشون میکنن اینه که خیال میکنن داستان فقط یه مقدار همین برساختن اماکن تولیدی و کارگاه و ایناست که مثل فرنگی ها انجام داده بودن. فرق بزرگ در این بود که انسان مسیحی، حالا در داخل همون دین منحرف ابراهیمی مسیحی خودش، ولی چون اون ملایم تر از اسلام بود و اون دشمنی نهادینه با آزادی انسان و شخصیت انسانی رو نداشت،
شخصیت انسان مسیحی هیچ وقت به اون عمق انسان اسلامی نسوخته بود. یعنی این انسان برای خودش دارای فردیت و شخصیت بود، در یک سری انحرافات ابراهیمی به سر می برد. ولی بعد از اینکه یه خورده تجارت و بازرگانی در اروپای شمالی بالاتر گرفته بود، تقریبا از سال 1300-1350 دستگاه هانزه، تجارتی هانزه و بعد دستگاه بانکی یا وامداری فوگر توش اومدن، داستانش درازه. این یه مقدار یه چیزی به نام قشر شهر شهرنشین پدید اومده بود، اینا یه مقدار دارای اعتماد به نفس شده بودن، ولی اون روح جرمنیشون هم هنوز اون روح جرمنی زنده بود، یعنی مسیحیت اونو نسوزونده بود مثل اسلام تا صفر. این جرمنهای شهرنشین شده و یه مقدار خودشون رو از نو یافته، اینها وقتی که مثلا پیام لوتر اومد که آقا این بستری که ما توش سر میبریم به نظر دینی مغلط است، بیایید سراپا دگرگونش کنیم، میلیون ها نفر از امروز به فردا دریافتن و اجابت کردن. یعنی نشون میده انسانش از درون نسوخته بود. ولی من اون نمونه‌ای بود که از صفوی آوردم که گردشگران یا جهانگردان، گردشگر که نبودم، بسید جهانگردان فرنگی اون زمان از بیشخصیتی مثلا وزرای ایرانی یا معاون وزیر دیوان سالارها و مردم عادی همش ناله میکنه که اینا چرا اینجوری هن. یعنی در حقیقت به یه امری اشاره میکنن که میگن چرا شخصیت یارو از درون شکسته، چرا فردیت انسانی نداره اونجوری که مثلا ما مثلا تو اروپا میشناسیم، از نمیدونم درودگرش گرفته تا معاون وزیرش. و البته میگن که ایرانی ها از نظر شخصیت انسانی باز در یک سطح دیگری به سر میبرن تا ترک های عثمانی. بدترین داستان ها رو از ترک های عثمانی میگن و در مقایسه با اونها میگن اینا برادرای خود ما هستن. این واژه‌ای که برادران شرلی به کار بردن. بله. جهانگردان ونزی و جنوایی هم که من خاطراتشون رو خونده بودم شهرام، که تقریبا هر دو همروزگار با شاه عباس به ایران اومدن و طبیعتا مدت زیادی هم در عثمانی به سر برده بودن، هر دوشون هم به جداگانه اینو نوشتن که ایرانی ها به مراتب آدم های معقولتر و متمدنتری هستن تا مردم عثمانی، تا ترکان عثمانی، و حتی اشاره کردن به مسئله پاکی و بهداشتی که تو شهرهای ایرانی میبینن نسبت به آسیای صغیر به اصطلاح ارض روم، که در عثمانی وضعیت اصلا این گونه نبوده. ولی من فکر کنم شهرام موقعی که صحبت از فرنگ میکنیم، شما فرنگ رو دارید صحبت از تقریبا مناطق آلمانی تبار و انگلستان به ویژه میکنی، در حالی که اگه جنوب اروپا رو هم لحاظ کنی، اسپانیا و پرتغال و ایتالیا و یونان در همون عصر، احتمالا شاید یک معدل پایین تری از اروپا به دست بیاد. درسته. به جز فقط شمال ایتالیا که یه وضعیت ویژه‌ای داشت. شمال ایتالیا در حقیقت زایشگاه رنسانس اونجا بود اول. بله. ولی خب اونا هم نظر نژاد بیشتر جرمنیان شمال ایتالیا، و بعد وضعیت بازرگانی و اینا همیشه به یه گونه بود که اونا از سده 13 14 به بعد بعضشون خیلی خود شهرهای مثل ونیز، میلان، حالا ما وارد جزئیات نمیخوایم بشیم. بنابراین اینطور نبود که فاصله کم بود و میشد از امروز به فردا یه کاری کرد. ببین خود شاه عباس که داستان رو نسبتاً فهمیده بود، شاه عباس خودش اسیر بود تو سیستم، واقعا اسیر گیر کرد، ولی گذشته اینکه خودش هم خیلی از این ایوای اسلامی رو داشت، ولی مثلا شاه عباس کوشش میکرد خیلی از نشست و برخاستا رو میونه فیلسوفا، میونه بزرگان را بندازه که یه گشایشی در اندیشه را بیفته. آخر سر نه فقط گشایش رهگشایی تو اندیشه اونا رخ نداد، بلکه فشار بسیار آوردن که مدرسه بازمانده مدارس فلسفی در سنت کلاسیک رو هم ببندن در ایران، مثلا در قزوین. خود اونم مونده بود با اینا چیکار بکنه، یعنی با این آدمهایی که در آمیزه از مالی خولیای اسلامی غرق شده بودن و به درد هیچ امر تولیدی و هیچ گونه تحمل اندیشه دیگری نمیخواد، خودش مونده بود باید چی کار بکنه. بنابراین اینطور نبود که اگه میخواست میتونست کلیدو بزنه، از کلیده رو کوشش کرد بزنه دیگه، چی کار میکرد؟ وقتی که دید با خود اینا کاری نمیشه کرد که پاشو طرف ارمنیا رو آورد.
مستشار فرنگی آورد. ولی اونها هم نتونستن در ایران پروسه های تولیدی، فرایند های تولیدی نهادینه کنن، چون فرایند تولیدی چیزی نیست که شما تو سر کسی به زور بزنی اون تولیدی بشه. اون باید جهان نگری بنیادیش، میرسیم به همون تئوری های خودمون، جهان نگری بنیادیش باید آزب تولید داشته باشه، باید درونزا باشه. درست درونزا باشه، اون داستانی که میگفتی که دیگران کاشتند و ما خوردیم، ما بکاریم و دیگران بخورند. این باید خود درونش اینجوری باشه، خود درونش باید آزب فراورش داشته باشه. این نبود و این چیزی نیست که شما امروز به فردا بتونید تولید کنی. اصلا این سادگیم نیست. شما وقتی که میخوای این بنمانیه ها رو مستقر کنی با چندین لایه مقاومتی روبرو میشی، با همون لایه های مقاومتی شاه عباسی جورایی روبرو بود که پهلویان بدن شدن، سیستم یکی بود. با این لایه مقاومتی روبرو میشی که کلن بدنه جامعه بزن و ببر شده. این پیام تولید تو رو اصلا کسی نمیفهمه و به دل کسی هم نمینشینه. تای دلشون میگن آلا شاه نیک نفسیست یه کارهایی میخواد بکنه، ولی تای دلشون بریشش میخندن و هر کسی کوشش میکنه بزنه ببره. ساخت و سازایی هم که شهرام شاه عباس در کشور کرد، حالا چه در پایتخت اون هنگام در به اصطلاح اصفهان، خب بناهایی که ساخت واقعا شهرسازی ماندگاری رو انجام داد، یا ساختن کاروانسراها و امن کردن جاده‌ها و مسائل دیگر، ایجاد یک نیروی دریایی حالا به طور نصف و نیمه در خلیج فارس برای برگرداندن اقتدار ایران توی آب‌های خلیج فارس و مسائلی از این دست، و به ویژه تقریبا میشه گفت کار هوشمندانه همکاری با غرب برای اینکه عثمانی رو تو محاصره بندازن، آیا همینا برمیگشت به همون نگاه، حالا اندک نگاه رو به سازندگی و پیشرفتی که حالا شاید یه مقدارکش در شاه عباس بروز کرده بود، یا این فکر میکنی تقلیدی بود از اون چیزی که فکر میکرد در اروپا داره انجام میشه و میکوشید که اونم در ظاهر چیزی رو بسازه ولی اعتقادی نداشت بسازه؟ در مورد این داستان از زمان ادوارد براون تا الان ستیز بسیار توی صفوی شناسا بوده که این فرقی که باز تو صفویه میشه دید نسبت به عثمانی ها، چون اونا به حمدالله والمنه اصلا یک راست رو به قبله دراز بودن و به هیچ چیزی علاقه نداشتن و به تمام پیشرفت فرنگ مانه نجاست نگاه میکردن، کفر نجس الاخر. این گرایش نسبی به تولیدی که زمان میانه صفوی میشه دید در مورد این بحث یاد شده که این چیه، این آیا هنوز تتمه همون روح نسوخته ایران قدیمه، یعنی یه چیزی مونده اونجا، یه چیزی مونده اونجا که به مجرد این که اون درگیری های ملک و طوایفی ترکی ایلیاتی مغولی قطع میشه، چون دقیقا شاه اسماعیل به وسیله این که این دستگاه ملک و طوایفی رو متلاشی کرد، یه دولت مرکزی پیدا آورد، یه آرامش نسبی پیدا اومد. و توی این آرامش نسبی مثلا کسایی مثل براون بر این باور بودن که اونجا روح اون کلاسیک ایرانی یه خودش رو در لایه همون دیوان سالاری نشون میداد، اون فرقش با عرب و ترک و اینا رو اونجا خودش رو نشون میداد. همچین تئوریایی اگه ما نمیدونیم سخت برآوردش، باید با ماشین زمان میرفتیم اون زمان از نزدیک میدیدیم. ولی اون چیزایی که از اگه همچین چیزی وجود می داشت، اگر ولی اون چیزایی که از اون زمان به عنوان اسناد کتبی مونده، چیزی رو که زمان شاه اسماعیل نشون میده تو لایه دیوان سالاری ها یک شوقیه. مثلا تاریخ نویس های عصر اوایل صفوی در التزام رکاب شاه اسماعیل همش از درفش کاویان صحبت میکنن. این فعلا یه جور شوق ملیه، شوق ملیه. بعد پرسش، یعنی البته خودش هم یکی از عجایب جهانه که اصلا یه ملتی که 800 سال بود سوخت درفته و اون کسایی هم که اومده بودن همش رو نابودی اون زبان فارسی و اون مسائل ایران کلاسیک کار کرده بودن سیستماتیک، اصلا تو دوره برای این چجوری به سر افراد میزنه از درفش کاویان سوخت کنه 800 سال پیشه. ولی گذشته از این مسئله شوق ملی، اون موقع پرسش کلیدی اینجا پدید میاد که تو اون لایه دیوان سالاری ها که از درفش کاویان صحبت میکنن، آیا فضیلت گرایش به فضیلت های ایران کلاسیک هم هست، یا فقط یه جور شوبینیسم ملی مونده که حالا خوب شد ما این ملک و
توایف ترک و مغول رو از بین بردیم، دارایی کشوری شدیم، ولی خب بس دیگه. آیا یه همچین چیزیه یا در دنباله اون شوق ملی با درفش کاویان مسئله گرایش به فضیلت‌های کلاسیک هم هست، مثل سازندگی و آبادانی و اینها؟ در زمان اسماعیل یا طهماسب این خودشو به اون صورت نشون نمیده، نشون نمیده، یعنی سخت میشه برآوردش کرد که واقعا چه خبر بوده. ما در زمان طهماسب هم یه گرایش بسیار بزرگی به سازندگی نمیبینیم. البته بگم آرامشی که اومد نسبت به اون خرطوخر ملک و طوائف که قبلش بود مثلا غیر قابل گویشه. یه سری حرکت ها آدم میبینه شهر انجام، مثل مثلا بله. در زمان شاه طهماسب شاهنامه به صورت نگاره، به صورت نقاشی در میاد و شاهنامه طهماسبی میاد بیرون که حالا الان کلکسیونرها تونستن بخشا برگای از اینو جمع بکنن. حالا به هر حال هنر در خدمت اشاعه هویت ایرانی است، به هر حال گامی است به نظر من. نه، موضوع اینه که فقط این هویته یه مسئله ملی شوونیستی داره یا یک دونه زیرلایه بازگشت به فضیلت‌های ایران کلاسیک هم داره که اون تولیده، که خیلی سخته الان ارزیابیش کردن. ارزیابیش کردن دشواره. در زمان اسماعیل دوم و خدابنده یه خورده داستان چند لایه‌ای تر میشه، چون بدون اینکه اونجا یه کارای انجام شده باشه نمیتونه از داخلش و عباس بیاد بیرون. درست. من وارد جزئیات الان نمیخوام بشم، ولی خود براون حالا اون قدما بر این باور بود که این لایه دیوان سالاری ها که همیشه تو ایران نگهدارنده زبان فارسی و فرهنگ کلاسیک اون بودن، اینا متوجه شدن این بزن و ببر این ایلیات ترک و مغول و اینا مثل که بخش بزرگش قطع شده، اینا کشته شدن، نابود شدن، از صحنه بیرون شدن، این دستگاه نوین یه ثبات مرکزی پیدا آورده. اون بر این باور بود که اینا سرشون از تو سوراخ آوردن بیرون بعد از 800 سال و شروع کردن دوباره عرض اندام کردن و اونا حامل این فرهنگ سازندگی بودن. این یه بخشی از داستان میتونه بوده باشه که بعد توی عباس گل میکنه. از طرف دیگه هم این که وقتی فرنگی ها میومدن و میرفتن و همین صفوی ها متوجه شده بودن که اتفاقاتی در فرنگ افتاده، مثل مثلا نمونه پیامد جنگ چالدوران که در حقیقت اون کسایی که گمان میکنن ایران فرصت به اون صورت نداشته و تو جنگ ایران و روس تازه بیدار شده، با همین نمونه تو در حقیقت اشتباه میکنن، میشه ثابت که اشتباه میکنن. ایران بند کافی فرصت داشت. دلیلی که نتونه خوش برسونه این که روحش سوخته بود بعد از اسلام. بله، فاصله چالدوران تا جنگ های ایران و روس 315 ساله. دقیقاً ما بعض کافی مدرک و سند داریم که قبل از جنگ چالدوران که ایرانی ها سلاح نوین فرنگی رو تا کنون ندیده بودن، شاه اسماعیل برخی رایزناش، برخیشون محتاط بودن، ولی اصلشون بر این باور بودن که تو یک جنگ کلاسیک اینها از پس عثمانی ها برمیان. البته عثمانی ها یه برتری 3-1 انزل نفراتی تو اون نبرد داشتن تو همون چالدوران. ایرانی رو با 40-45 هزار نفر میشه برآورد کرد، اونا رو میونه 110-130 هزار نفر باید برآورد کرد به اضافه توپخانه. ولی توی نبردهای قبل شاه اسماعیل تو میونه 10-20 نبرد تعداد چه سخش برآورد کرد، پیوسته دشمنای سنی رو که برتری نفراتی 3-1 تا 7-1 تو نبردها داشتن همه رو متلاشی کرده بود، به دلیل اینکه عرض کردم تو جنگ کلاسیک پیشا مدرن یه جور اسکندر دوم بود. و موقعی که صحبت از شاه اسماعیل میشه و نیاکان او شیخ صفی الدین اردبیلی، یک مشاهده خیلی جالبی است برای من. در حقیقت دو تا مشاهده دارم برام جالب، یکم رمزگونه شده. یکی این که به فاصله چند نسل از شاه اسماعیل نیای او شیخ صفی الدین اردبیلی که خب خانقاه خیلی بزرگی هم داره، خیلی خیلی محترم هم هست برای مردم، اصلا شیعه نیست، سنیه. از سوی دیگه همین شیخ صفی الدین اردبیلی فارسی زبانه و اشعار فارسی خیلی زیبایی هم میگه. چند نسل که میگذره به شاه اسماعیل میرسه، یه خانقاه شیعه 12 امامی بسیار متعصب رو ما میبینیم، یعنی از سنی رفته به شیعه، و در ضمن
خود شاه اسماعیل به هر حال از نظر زبان نخست ترک زبانه. مشاهده دومی که برای من یا شاید برای خیلی همیهنانی کم عجیبه این است که با وجودی که دولت صفوی، حکومت صفوی رو یک حکومت شیعه دوازده امامی متعصب می‌بینیم، از نظر ظاهر امور و پرداختن به شرایع و فرایض مذهبی نه تنها عمل نمی‌کردن خیلی‌هاشون، بلکه اصلا موقعیت نمی‌دونستن ظاهر هم حفظ کنن. یعنی می‌دونیم که شاهان صفوی به شدت میخاره بودن، مشروب می‌خوردن، بادگساری می‌کردن و با دیگران که میشستن پیش از خوراک پس از خوراک این رسمشون بوده. خب این خیلی تضاد داره با یک جریانی که بخواد خودش رو جریان شیعه دوازده امامی متعصب نشون بده. بعد همین شاه عباس که مجالس میگساریش معروفه پیاده را میفته از اصفهان به مشهد میره برای زیارت امام هشتم. این جریان تضاد که حتی ببینید مثلا جمهوری اسلامی متظاهره ولی ظاهر رو حفظ میکنه، این در ظاهر مثلا نمیان میگساری بکنن، هزار تا کار دیگه در خفا میکنن، ولی شاهان صفوی به نظر میاد، من اینجوری استنباط میکنم که اصلا دولت صفوی روح تصوفشون، چون این چیزا بین صوفیا خیلی رواج داشته، به شدت بر مسئله شیعه بودنشون غلبه داره. شاید واسه همین هیچ وقت مثلا به شاه اسماعیل نگفتن مثلا نائب امام، ولی بهش گفتن مرشد کامل. و مثلا فرض کنید قزلباش هایی که میان یه دفعه یه آدم رو زنده میخورن، خب این کاملا یه حرکت غیر مذهبی است، نمیتونی شما آدم بخورید، این نهی شده در مذهب، ولی میکنن به خاطر اینکه رو مسائل مرید و مرادی مراد ازشون خواسته که این کارو بکنن. اینا رو چجوری میشه شهرام آنالیز کرد، بازش کرد؟ من شاهان جان سر این داستان الان باز نمیکنم، چون این اون موقع یک دو تا برنامه برای خودش میخواد که اولا اون تئوری که تا چه اندازه جنید و حیدر که این مسئله رو جلو می بردن، یعنی پدر بزرگ و پدر اینا شاه اسماعیل، شیخ جنید، شیخ حیدر، اینا تا چه اندازه یک نقشه زیرکانه فقط جلو می بردن که از یه فرقه در حقیقت یک بستر جنگی برای ایجاد یه دولت متحد زیر فرمان خود پدید. این داستانه درازی که اتفاقا از زمان براون هم روینا زیاد کار کرده، ادوارد براون کار کرده بودن، بحث که آخر اینا خودشون می دونستن چه کلکی دارن می زنن یا همینجوری جریانی که راه افتاده بود. و بعد اینا به قول تو گرایش های صوفیشون و گرایش های شریعتیشون کدوم چیرگی داشت، این یک بحث دو سه جلسه ایه که ما رو کاملا کاتاپولت میکنه از این راهمون بیرون. من نکته رو که فقط اینجا داشتم میگفتم این بود که این شاه اسماعیل که توی این نبردهای قبلش به وسیله دیسیپلین نوینی که به این ارتش سوارش یاد داده بود که تمیزترین حملات سوار کاری رو انجام میدادن و این برتری نفراتی 3-1 تا 6-1 رو نابود میکرد، وقتی به سوی جنگ چالدوران میرفت نسبتاً مطمئن بود که از پس عثمانی ها برمیاد. گزارش های جنگی هم که اونجا داده شده چه از سوی عثمانی ها چه از سوی برخی مشاهدینی که با فرنگی ها در تماس داشتن، گزارش های دوم از سوی فرنگی ها در مورد این چالدوران داده شده، توصیف میکنن که تا موقعی که توپخانه شروع به شلیک نکرده بود برتری جنگی کاملا با همین 45,000 نفر شاه اسماعیل بود علیه اون 130,000 نفر، تار و مار کرده بودن عثمانی ها رو. احتمالا اگه توپخانه و تفنگی در اونجا نبود یه نفر از عثمانی، این جمله خود سلیم سلطان سلیم، زنده از اونجا در نمی رفت. توی همچین وضعیتی وقتی که توپخانه و تفنگ این پیروزی رو برای عثمانی ها پدید آورد، این در حقیقت یه نبرد کاملا باخته و متلاشی شده رو بردن به وسیله اون سلاح اروپایی که داشتن. این خب میتونست سرآغاز یک تکان بزرگ در بیننده های ایرانی باشه که دیگه نیاز نبود صبر کنن حتما تا از روسام شکست بخورن بعد دیگه در دوران استعمار به خاک سیاه بشینن. همون آنجا اگه این جامعه ارکان روحیش نسوخته بود، کاملا نسوخته بود، همونجا قشنگ اینا رو مشاهده میکرد، نتیجه گیری میکرد و شما میدیدید که یک پروژه بزرگ مثلا کشوری راه اندازی میشه که این دودمان نوین که الان کشور رو متحد کرده چجوری در بیابه که این فرنگی ها چیکار کردن به این تسلیحات رسیدن. ولی شما چیزی که پس از چالدوران میبینی از خود شاه اسماعیل حتی بگیر آغاز
تا بعدیهاش یک بیخیالی باور نکردنیه. یه بیخیالی به پژوهش این که اصلا اونجا چه خبره. خود شاه اسماعیل که اصلا سرخورده شده بود رفت تو کار میخواری و از این حرفا، بعد از اونم تهماسب کنجکاوی قابل توجهی نبود که مثلا کارشناس بیاره ببره ببینه چی کار کردن، این جنگ چی شد، هیچی، زیرو. این داستان در زمان عباس که احتمالاً یه جور نابغه فردی هم بوده برآمد، و او هم که برآمد که برای داستان یه راه حلی پیدا کنه، در حقیقت شاه عباس رضا شاه زمان خودش بود که میخواست این کرختی ها رو ازش بگذره. او هم در بیمیلی مردم، در بیمیلی مردم رو به پیشرفت و تولید کاملا درماند، مجبور شد بره این ارمنیا رو ورده بیره. بعد یه کسی میپرسه که خب پس همین ساخت و سازی هم که کردن خب چه؟ بله، شما وقتی آدم نابغه اون بالا داشته باشی، اون یه سری دستور بده، بترسونه، تو سر افراد بزنه، سازماندهی کنه، خب یه کارهایی میکنن. ولی فایده نداره. این با پیشرفت فرنگی قابل قیاس نیست. پیشرفت فرنگی چیزی نبود که فرمانده مرکزی دستور داده باشه، از داخل خود روح مردم برآمده بود، به ویژه پس از لوتر اون روح پروتستانت. البته از قبل از اونم شهرهای اروپایی سطح تولیدشون بالا برده بودن، به ویژه همین تو اروپای شمالی. یعنی یک فرایند تکاملی روحی تو شهرها را افتاده بود که بدن لوتر توش برآمد. اصلا اون آخر سده 14 میلادی، لوتر مال اوایل 16 که بعد این اکومولیت کرده بود، انباشت روحی کرده بود رو به تولید، و بعد اونجا دیگه تئوریزه شد. یعنی لوتر و کالوین از این داستان مسئله تولید و گرایش به تولید و سخت کوشی یه جور تئوری زرتشتی مانند ساختن، و پس از اون دیگه با سرعت دیگه چارنل دیگه میتاخت. این اینه که بعدن فایده میکنه. یعنی شما در سطح شمال اروپا یهو 100 تا مرکز تولیدی ناوابسته از هم داشتی، شهرهاشون که خودش و پیرامونش خودشو سازماندهی میکنه و با هم در رقابت تولیدی به سر میبرن. لازم نبود شاهنشاه آلمان مثلا کارل پنجم، حالا البته اون زمان آلمان بیشتر فدرال بود، یعنی استاندارا مهمتر بودن، حالا تقسیم بندی آلمان سده 16 هم یه چیز خیلی پیچیده، یه ما اینجا را نمیخوایم انجام بدیم، با رد بندی اشراف گوناگونش و مهمترینش اون کوفیرستا، یعنی اینکه در حقیقت اون دیوک هایی که انتخاب کننده قیصر هستن، یه چیز خیلی خیلی پیچیده چند لایه. ولی حالا اون فرمانده مرکزی، این لازم نبود تو سر کسی بزنه کار کن. اونا خودشون اهل کار و تولید دیگه شده بودن یا بودن. این فقط یه خورده فوقش مثلا سازماندهی میکرد، مثلا چند تا از مثلا همین دیوکا از همین اشراف رده بالا که آلمانی بهشون گفتن هرتزوگ، اینا میومدن مثلا میپرسیدن که الان حضرت امکانش هست یه خورده مثلا بودجه داده بشه که مثلا فلان رودخانه مثلا دگرسازی بشه، مسیرش تغییر پیدا کنه، مثلا سدی از اینجور کارا که نیاز به کمک دولت مرکزی داره. ولی تمام کارهایی که نیاز به دولت مرکزی نداره، خود مردم مثل موتور پیشرفت داشتن صبح تا شب کار میکردن. در دولت ساسانی هم همین بود. قبل از اینکه این آدم خورا از بیابون پاشن بیان، دیگه شاه لازم نبود پاشه بره نمیدونم به گیلانی ها و مازندرانی ها و آذری ها و نمیدونم سیستانی ها و فارس ها و فلان، هی به اینا بگه که شما چجوری برای خودتون مثلا کار بکنید، تو سرشون بزنید که این از جاشون تکون بخورن. من عرض کردم زمان ساسانی هم یه جامعه کشاورزی شهری بود. ما اینجا کلاس تاریخ نیستیم، شوربختانه وقت نداریم، وگرنه من توصیف میکردم که چه شباهتی پیدا کرده بود 150 سال آخر روزگار ساسانی ها با روزگار رنسانس اروپا. اتفاقا در روزگار پایان ساسانی ها هم این گونه بود که شهرها بسیار برجسته شده بودن، جمعیتاش رو به افزایش بود، اعتماد به نفس شهرها رو به افزایش بود، و شاهنشاهی ساسانی درست بعدن مثل شاههای اروپای مرکزی قرن 14 تا 16 به اونها نامه های حق ویژه یا پریویلیج داده بودن برای بازرگانی و تولیدات شخصی خودشون. یعنی شما فرایندی که تو اون ایران زرتشتی سده 5 تا 7 میلادی میبینی در 200 سال آخر ساسانی ها، یه پیش آینه یه از اون پویایی فردی گروهی منطقه‌ای که بعداً تو اروپا در پایان قرون وسطا برآمد و بعد رنسانس پدید آورد. و نمودهاش هم شباهت داره. یعنی نه فقط اینا تو بخش صنعتی در حال
ساختن سراسری تو کشور بودن، نه به فصل فرمان مرکزی، به خاطر خواست میل لوکال، چون فرهنگ زرتشتی هم فرهنگ تولیدی مثل کالوینیستا بود، بلکه در بخش دانش هم بعدن میوه داده بود. که اینا شروع کردن این ور گله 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 این ور دانش کردن، دانش کردن، به هند رفتن، کتابای یونانی‌ها رو ترجمه کردن الی آخر، که از خیلی واژهای پهلوی میشه اینو ردیابی کرد و ثابت کرد، چون بعدن که مسلمان همه رو سوزوندن رفت دیگه قابل پژوهش نیست که چقدر کتاب به پهلوی ترجمه شده بوده. ولی اون آخر ساسانی‌ها شباهت خیلی بزرگی داشت به اروپای رنسانس، بعد اون اشرافیت مستقل، اشرافیت هنرپرور، شباهت‌ها واقعا شگفت‌آوره. این فضا بود که اون جامعه رو، جامعه ساسانی رو به یه موتور سازندگی خودکار تبدیل کرده بود در تمام سطوحش. لازم نبود کسی بیاد با دگنک تو سر کسی بزنه که نجاش بخواد تکون بخوره. اون وضعیت کرختی و بیمیلی به کار و بیخیالی که شاه عباس باش طرف بود، دست نخورده همون وضعیتی بود که رضا شاه باش طرف بود. برای همینم رضا شاه حتی باید دونه دونه دنبال پیمانکارا میدوید که دادایی که داره خیابون میزنه، که داره پل میزنه، فرنگیار نمیگم، بخش ایرانیشو میگم، که اون کارشو درست انجام داده یا نه، نه فلانی چقدر احتکار کرده، این یکی چه خرابکاری دیگه کرده. یه قوم فاسد شده بود، یه قوم فاسد وارفته بیخیال شده بود. و اینجور اقوامو شما اگه آدم نابغه رو بیای برش مستقر کنی از بالا، این از بالا با دگنک و زور و طرحهای درستی که تو ذهن خودش داره یه سری کارهایی میتونه بکنه، مثل یه مرکز تولیدی که دستوراتی داره فلان میده، ولی این فقط یه مرکزی که داره این تشعشعاتو میده. این تشعشعات اگه نپره تو ذهن لوکال تو تمام بخشای گوناگون و خودکار نشه، با مرگ همون شخص هم همش پایان پیدا میکنه. به این شباهت عجیبیه که مشکلات شاه عباس با رضا شاه داشت. حالا جالب اینه که من امروز که صحبت رو آغاز کردیم، تر همین بود که از روی صفویه و قاجار به سرعت بپریم و بیایم به پهلوی، به اینور که من ناکامی های ایران در زمان مشروطه و پهلوی یک و دو و به ویژه پس از انقلاب در اپوزیشن، در اپوزیسیون ایران بیرون از کشور رو مخرج مشترکش هویدا کنم. یعنی میخواستم به تاریخ معاصر معاصر نزدیک بپردازم، ولی گیر کردیم تو زمان صفوی، شاید اشتباه هم نیست از طرف دیگه، ولی تو جزئیات من نمیخوام برم، برای اینکه هر کدوم از اون مسائل جزئیاتی رو باز کنیم، مثل اون مبحث هیولایی که گفتی که آخر استخراج کنه آدم که پیشینیان شاه اسماعیل میدونستن چی کار دارن میکنن، دارن این فرقه رو دارن جلو میبرند واسه اینکه ایجاد یه جور مرکزیت مستقل درست کنن از جهان سنی. آیا میدونستن توی این ابعاد نقش ریخته بودن یا اینکه شانسکی بود تامیر بود؟ هر کدوم از اینا بخوایم دست بهش بزنیم، 4 تا برنامه است. من بعید نمیدونم شهرام جان که مثلا شیخ جنید یا فرزند شیدر و کسانی که دور و برشون بودن، اینا به هر حال آدمایی بودن که دسترسی به کتاب داشتن، به منابع داشتن و مثلا در مورد حرکت اردشیر بابکان خونده بودن، میدونستن و میدونستن که میشه از قالب حرکت از یک آینوکیش شما ایجاد یک دولت نیرومند بکنی و مثلا بر اساس اون زمین چینی کردن و زمان شاه اسماعیل در حقیقت به میوه نشسته. به هر حال این یک احتماله. اینکه همه چیم تصادف بوده باشه تو این حالت کلان یه مقدار بعید میدونم، ولی به هر حال چیزی که هست. شهرام جان، یه مطلبی که در مورد دوره صفویه من توی نوشته های جهانگردان دیدم خیلی برام جای شگفتی بود. نخست تقریبا کسایی که میانه دوره صفویه و حتی نزدیک به پایان اون به ایران رفتن میگن ایرانی ها ثروتمندن، نه ثروت زیر زمینی، ثروت دارن، یعنی خون و زندگیشو خورد و خوراکش اینا نسبت به جاهای دیگری که اونا دیده بودن بسیار کیفیت بالایی داشته. در این حال از اخلاق بد و فرومایگی و عرض کنم خدمتتون که حرکت عجیب و غریب خیلی از ایرانیان هم نوشتن، یعنی به نظر میاد از دید اونا ما ملتی هستیم که تونستیم ایجاد ثروت بکنیم، انباشتگی مال و رفاه داشته باشیم، ولی در این حال رفتارها رو رفتارهای برازنده نمیبینن. حالا من فکر کنم مثلا یه کتابی که
بعضی برای طنز دست میگیرن میخونن رستم و تواریخ که به هر حال نوشته اون دوران هست، تا اندازه زیاد این ابتذال رو نشون میده. چگونه میشه ایجاد ثروت کرد؟ ولی در این حال فرومایی و ابله هم بود توی دوره تقریبا نزدیک 200 سال شد. ببین شان جان، اولا من بگم حالا اونا ممکنه مثلا تو برخی مناطق گشتن، مثل خود اصفهان یا خوی، و اونجا دیدن که زمان شاه عباس میگیم، قبلش فاز اینجوری نبود، و گفتن که یه دارایی نسبی از مردم دیدن و رفاه دیدن. این خب این یک نگاه کلی نیست. اگه شما سراسر ایران رو نگاه کنی اون موقع رو با اون مناطق نیمه دشتیش، نیمه بیابانیش و اینا، تو چه سطحی از تولید به سر می‌برد و اینها، همون فرنگی اگه درست آمار می‌گرفت که در سرتاسر ایران چه خبره، اون موقع در شگفت می‌شد که میزان تولیدش چقدر مثلا از انگلستان همون موقع یا شمال اروپای همون موقع پایین تره. برخی هاشون هم اشاره کردن که مثلا ایرانی یا جواهر اینا بسیار دوست دارن جمع کنن، شاهان رو میگن، ولی آخر سر بهترین تیکه ها رو که میخوان سفارش بدن از همون اروپا سفارش میدن. یعنی نشون میده که اون جواهرگری های اروپای شمالی، فلزگرهاشون و اینا دیگه جلو زده بودن، کیفیت بالا رفته بود و کلن مثلا آهنگری شمال اروپا و میزان آوتپوتش که چقدر آهن از معدن می آورد و می گداخت و کار بیکرد، با ایران صفوی یا با عثمانی قابل قیاس نیست، خیلی جلوتر بود. تمام این زره های فوق سنگینی بود که اروپای شمالی از قرن 14 هم به این ور داشت، همون نه فقط زمان شاه عباس، زمان جنگ های 100 ساله، از زمان مثلا هنری پنجم. ما داریم در مورد 1420 1430 صحبت میکنیم، 200 سال قبل از شاه عباس. اینها فلزسازیشون به حد ساسانی ها دیگه رسیده بود و زره های تمام آهن داشتن بر تن. آلمانش میگن شلا رستونگ، یعنی زره های شلا. بهترینش هم همیتون جنوب آلمان تو نورنبرگ اونا میساختن و یا یه سپاهی میومد که مثلا 2000 نفرش مثل اون کاتافراکت های قدیم همش تو این زره تمام آهن بود و بقیه هم از یه تجهیزات خیلی بسامان برخوردار بودن. یعنی حتی 1400-1450 اینا سطح تولیدشون از ایران اسلامی و عثمانی اسلامی جلوتر بود. 1600 دیگه خیلی جلوتر بود. یعنی شما اگر به کارگاه های همون موقع اروپای شمالی یا شمال ایتالیا یا انگلستان یا فرانسه می رفتی، آوتپوتش و سطحش و کیفیتش از جهان اسلام دیگه خیلی خیلی جلوتر بود، به ویژه در بخش فلزکاری. حالا تو بخش پارچه بافی و اینا هنوز فاصله اونقدر بالا نبود، ولی کیفیت فاصله گرفته بود. داستانش کامپلکسه. اونایی که اومدن و رفاه نسبی رو ازش صحبت میکنن، اولا تو مناطق گسترده روستایی و شهرهای کوچیک نرفتن، تو دوسته شهر بزرگ فقط گشتن. در مناطق شهر بزرگ و اینام که گشتن، به یه مغلطه اونا دوچار شدن، همون جهانگردهای فرنگی. در نظر نگرفتن که این رفاه نسبی که تو اون شهرهای بزرگ میبینن آیا دستاورد تجارت بازرگانیه؟ که مسلمان ها عاشق تجارت و دلالی هن. یا دستاورد تولید خودیه. نکته بسیار مهمی گفتی شهرم جان. اتفاقا من یادم در متن اشاره شده بود که بازرگانی بسیار پر رونقی است، پیشه‌وری بسیار پر رونقی است و اونجا ستایش کرده بود که اینا مرهون امن بودن جاده ها و سیستم راه هاست و کاروان ها که با امنیت میان و میرن. در نتیجه پول دلالی بوده، عملا پول کار صنعتی یا کار کشاورزی نبود. شاه عباس به وسیله این که آرامش سراسری ایجاد کرده بود توی کیفیت خیلی بالا، اینو من باید بگم، دستا بالا، که تو این بخش این من عرض کردم خودش یادم نابغه‌ای بود، یادم نابغه‌ای بود، چنان که خود روانشاد رضا شاه هم یادم نابغه‌ای بود. یعنی ولی شما میبینی که افراد نابغه هم یه چیز خیلی جالبی مخرج مشترک اینجا میبینی. وقتی عموم فرهنگ بنیادی به انحراف رفته، جهان نگری به انحراف رفته، اون تک نابغه هم حریفش نمیشه. تو هنگام
زیست خودش یه کارایی میکنه با فشار بالا از بالا، ولی وقتی خودش دیگه نیست میپاشه، چون تو ذهنا ژرف کار نمیکنه. و شاه عباس روانشاد که واقعا اون پاژنام کبیر رو باید بهش گفت یا بزرگ، اون یک آرامشی در ایران پدید آورده بود که برای خود فرنگی ها دیدنش شگفت آور بود. خیلی خیلی جالبه، پهلوی هم دقیقا این آرامش رو پدید آورده بود. یعنی نشون میده که این شاهایی که در ایران گاهی اوقات شخصا نابغن و سر کار میان، اینا آنی میفهمن که این کشوری که به اینا ارث رسیده چقدر آسیب دیده. درست. شاید با همون روح ایرانی قدیم اینجا، شاید براون راست میگه، فرقی که با ترک‌ها عرب بودن، یه چیزی از همون ایران قدیم توشون مونده. درست. یارو کوشش میکنه آرامش سراسری دوباره پدید بیاره، تشویق کنه، حتی آدم مهاجر صنعتگر بیاره، این کنه اون کنه، بعد در طی زندگی خودش این نتایجی میده و خودش که دیگه نیست دوباره میپاشه، چون ذهنا سوخته. دقیقاً میدونه تو حالت اختشاش هیچ وقت کار درست انجام نمیشه، میره به نه وقتی خودش دیگه نیست، وقتی خودش دیگه نیست، چون این انگیزه به سازندگی از تو ذهنا نیومده بوده بیرون، بلکه از تو مرکز فرماندهی اومده بوده بیرون. درست. البته این ذهنایی هم که زیر فرمان اون مرکز فرماندهی بودن، شاید دیگه مثل اون ترکای عثمانی آدمخوار نبودن، همین ایرانیای خودمون بودن. درست. که آسیبشون هم نیمه است. این ایرانی‌ها خب هیچ وقت آسیب روحی که دیدن به اندازه ترک و عرب اینا رو پایین نکشید، ترک به سنی اسلامی رو میگم، ولی بنزه کافی آسیب دیدن که ذهناشون مشوش بشه. درست. و وقتی اون مرکز فرماندهی سالم دیگه نیست، دوباره حواسا پرت بشه و برن دوباره بزنه ببر. ولی من اعتراف میکنم اگه موافق باشید بحث رو اینجا به خاطر زمان متوقف کنیم تقریبا، و حتما نشست پس بعدی ما به خب یه گذری میکنیم از دوره نادرشاه و وارد دوره قاجار میشیم و میام به طرف تاریخ واقعا همروزگار ما، تاریخ معاصر، برای اینکه اونجا فکر میکنم خیلی مطالب هست که باید گفته بشه بدون تعارف، بدون روتوش، و باید به عنوان یک نهیبی، یک شلاقی بر وجدان ملی ما بخوره که در کنار توطئه هایی که دیگران تهیه دیدن فراهم کردن برای زدن ما، که در اون شکی نیست، این که چرا ما خودمون عمله ظلم شدیم و شرایطی ایجاد کردیم تو کشور که امروز 41 سال کاسه چه کنم به دست گرفتیم، و بتونیم توضیح بدیم و بدونیم که در برابر کارهامون مسئولیم و بکوشیم که آنالیز کنیم چرا اونگونه ما کار کردیم، که مطمئنم بحث خیلی جالبه و جذابی میشه. همینان ارجمند، اونهایی که علاقمند از طریق یوتیوب برنامه رو یا برنامه های پیشین رو ببینند، لطف کنید در یوتیوب بروید به کانال ما ایرانیان رنسانس، یا اگه فارسی بخوام بزنید میتونید بزنید نوزایی ایرانی، ایرانیان رنسانس، یا فارسیش نوزایی ایرانی. کانال ما میاد بالا، نشانش هم اون سیمرغی است که بر فراز البرز کوه ایستاده. لطفا سابسکرایب بشین و به دیگر همیهنانم لینک برنامه ها رو بدید تا همیهنان بیشتری برنامه رو ببینن. برای همیهنانی که میخواهن همراه بشن و کمک بکنن به جنبش رنسانس ایرانی و پیگیری برنامه ها، محبت بکنید به تارنمای ما برید، iranianrenaissance.com، تو بخش همیاری میتونید کلیک کنید و از طریق پیپل یا کردیت کارت همیاری هم بدید. بسیار سپاسگزارم شرام جان، خیلی ممنون و به دو تا فرصت بعدی. بدرودم.